امشب در 24 هشدار تازه غرب تهران درباره برنامه هسته‌ای. ضرب العجل 6 هفته‌ای اروپا برای فعال کردن مکانیزم ماشه. ایران در واکنش میگه اورانیوم غنی شده رو در بخش نظامی استفاده میکنه. تحریم‌های جدید علیه 8 فرد و یک نهاد ایرانی. اتحادیه اروپا میگه این افراد در ترورهای فرامرزی جمهوری اسلامی دست دارن. و ادامه آتش‌سوزی‌های مشکوک در شهرهای مختلف ایران. مقامات میگن علت انفجارها نشت گازه. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. مایکل والتز نماینده پیشنهادی ترامپ برای سمت سفیر آمریکا در سازمان ملل متحد گفته فعالسازی مکانیزم ماشه یکی از اقدامات اصلی او در سازمان ملل خواهد بود. همزمان وزیر خارجه فرانسه هم گفته که مذاکرات هسته‌ای با جمهوری اسلامی به توافقی قابل راستی آزمایی اگر ختم نشه مکانیزم ماشه علیه ایران تا 6 هفته دیگه فعال میشه. ژان نوئل باغو گفته فرانسه و شرکای اروپاییش میتونن تنها با ارسال یک نامه تحریم‌های جهانی علیه تسلیحات، تجهیزات هسته‌ای و بخش‌های کلیدی مالی ایران رو برگردونند. در واکنش خبرگزاری تسنیم افزایش سطح غنیسازی و استفاده از اورانیوم غنی شده در بخش نظامی رو از جمله واکنش‌های احتمالی تهران خونده. فرانسه، بریتانیا و آلمان حق دارند تحریم‌های جهانی علیه تسلیحات، بانک‌ها و تجهیزات هسته‌ای ایران را که 10 سال پیش لغو شده بودند دوباره اعمال کنند. بدون تعهد محکم، ملموس و قابل تایید از سوی ایران، ما حداکثر تا پایان ماه اوت این کار را انجام خواهیم داد. همکاران مرزی حسینی از کنگره آمریکا و سمیرا قرایی از وزارت خارجه به ما پیوستند. سمیرا، به نظر میرسه اگر حرفای فرانسوی ها رو هم معیار قرار بدیم، طرفهای غربی چندان امیدی به پیدا شدن یک راه حل دیپلماتیک دست کم تا این لحظه که صحبت میکنیم ندارن. فرداد، به نظر میرسه که دارن فضا رو باز میگذارن برای اینکه مذاکراتی بخواد انجام بشه. آقای باغو وزیر خارجه فرانسه به روشنی داره میگه که ما میتونیم تا انتهای ماه اوت، یعنی هفته اول شهریور ماه خودمون، صبر بکنیم. اون چیزی که اینها منتظر هستند که ببینند اگر بخواد مذاکراتی آغاز بشه در بگیره، اون چیزی که انتظارش رو دارن یک پیشرفت ملموس است برای طرف فرانسوی یا 3 کشور اروپایی طرف برجام. پیشرفت ملموس، پیشرفتی که بتونن راستی آزمایی بکنند، حقیقی باشه، جمهوری اسلامی از خودش یک حسن نیتی نشون بده. اگر چنین چیزی رو از امروز تا هفته اول شهریور طرف فرانسوی، طرف اروپایی مشاهده بکنه، به سمت فعال کردن مکانیزم ماشه نخواهند رفت. اما اگر چنین چیزی رو مشاهده نکنند، باز از همین امروز تا هفته اول شهریور این رو انجام خواهند داد و مکانیزم ماشه رو فعال خواهند کرد. پس میدونیم که اون هفته اول شهریور در واقع آخرین زمانی هست که اینها به جمهوری اسلامی خواهند داد و بعید نیست که قبل از اون حتی بستگی به این داره که اگر مذاکره در بگیره چطور بخواد پیش بره، به سمت فعال کردن مکانیزم ماشه خواهند رفت. میدونیم که حمایت تمام قد ایالات متحده رو دارن. در دور اول ریاست جمهوری آقای ترامپ اصلا ایالات متحده پاشد رفت مکانیزم ماشه رو فعال کرد. در اون زمان طرف اروپایی پشت ایالات متحده نایستاد. الان فضا بسیار متفاوت است. میدونیم ایالات متحده هم پشت کشورهای اروپایی خواهد بود و اگر چنین اتفاقی بیفته اساساً به لحاظ اقتصادی برای جمهوری اسلامی بسیار سخت خواهد بود. این کشورها قرار هست که برن به شورای امنیت سازمان ملل متحد بگویند که جمهوری اسلامی به تعهدات هسته خود پایبندی نداشته. عدم پایبندی جمهوری اسلامی به تعهدات هسته باید اثبات بشه. کما اینکه چند ماه قبل ما یک قطعنامه داشتیم، زمانی که گزارش جامعه آژانس آمد، کشورها آمدن یک قطعنامه تند و تیز علیه جمهوری اسلامی و برنامه هسته‌ای صادر کردن، برنامه هسته‌ای رو محکوم کردن و گفتن عدم پایبندی رو در واقع دارن ثابت میکنن. این اولین قدم فعال کردن مکانیزم ماشه است. از اینجا به بعد 30 روز زمان لازمه که یکی دیگه از طرفهای برجام یا یکی دیگه از اعضای شورای امنیت سازمان ملل متحد بیاد بگه که نه، جمهوری اسلامی به تعهدات هسته‌ای خودش پایبندی داشته. اگر این رو نتونن ثابت بکنن، که خب نمیتونن چون
ایالات متحده قطعا چنین قطعنامه‌ای که بیاد در صحن شورای امنیت وتو خواهد کرد. بعد از 30 روز به شکل خودکار تمامی تحریم‌ها برخواهند گشت. کدام تحریم‌ها؟ از سال 2006 تا 2010 حداقل 4 قطعنامه صادر شده: 1737، 1747، 1803 و مهمتر از همه 1929 هست. این 4 تحریم مشخصاً زیر فصل 7 سازمان ملل متحد اینها تصویب شدن، به این معنا که استفاده ازشون و رعایتشون برای تمامی کشورهای سازمان ملل متحد الزام آوره. یعنی اینطور نیست که به دلخواه بخوان این تحریم ها رو اینها اجرایی بکنند یا نه. این برخلاف چیزی است که ما از سمت ایالات متحده تحریم‌های یک جانبه ایالات متحده داریم مشاهده می‌کنیم. الان تحریمایی که وجود داره یک جانبه از سمت ایالات متحده است. چین به عنوان مثال میتونه اینها رو اجرایی نکنه، ولی آنچه که از شورای امنیت سازمان ملل متحد خواهد آمد ماحصل ماه‌ها تلاش، سال‌ها تلاش اعضای سازمان ملل متحد برای وضع تحریم همگی یک شبه علیه جمهوری اسلامی برخواهد گشت. بانک ملی، بانک سپه، تمامی اجزای برنامه هسته‌ای، کشتیرانی، بیمه، همه اینها رو فرداد میتونه در بر بگیره. مرزی، در همین ابتدای مقدمه گفتم مایکل والتز نماینده پیشنهادی آقای ترامپ برای سازمان ملل هم گفته که تلاشش در سازمان ملل این خواهد بود که مکانیزم ماشه رو فعال بکنه، هرچند خود ایالات متحده میدونیم دیگه در برجام نیست. حدس میزنم احتمالاً اشاره او به فشارهای سیاسی بر متحدان اروپایی هست. چه هست در این لحظه که داریم صحبت میکنیم به طور کلی نگاه آمریکایی ها، چه در دولت چه اونجا در جایی که تو هستی در قوه مقننه؟ فرداد، این نشست همین حدود 1 ساعت پیش تمام شد. نشستی بود که واقعا بیشتر از این که به حوزه اختیارات آقای والتز بپردازه در خصوص مسئله ایران بود. از سطح زندگی مردم در داخل ایران رو آقای والتز در موردش صحبت کرد تا برنامه هسته و برنامه حکومت. یک اشاره همین اول داشته باشیم که این آقای والتز فردی است که تا همین اردیبهشت گذشته یکی از نزدیکترین افراد با آقای ترامپ بود، اگرچه به خاطر اون مسئله سیگنال گیت برکنار شد، اما خیلی در مطبوعات همون بازه زمانی هم گزارش شدن که حتی وقتی که اصلا صحبت حمله نظامی آمریکا به ایران نبود، این آقای والتز در مورد حمله نظامی به ایران صحبت می‌کرد. مواضع به شدت ضد جمهوری اسلامی داره و قرار هست بعد از نشستی که امروز در کمیته روابط خارجی برگزار شد طرحش به مجلس سنا بره و بعد از اون که تایید شد که حتما تایید میشه به عنوان نماینده آمریکا در سازمان ملل حضور داشته باشه. و وقتی که در همین نشست و حتی پیش از آغاز کارش علنا گفت اولویت من فعال کردن مسئله مکانیزم ماشه هست. حتی گفت من صحبت کردم با مقامات کشورهای آلمان، فرانسه و کشورهای اروپایی، همه هماهنگی‌ها گویا قبل از اینکه حتی آقای ماسک وارد سازمان ملل بشه صحبت شده و هماهنگی شده و در این مورد تصمیم اتخاذ شده. آقای والتز اشاره کرد به دستاوردهای آقای ترامپ، صحبت کرد اینکه برنامه هسته‌ای برای جمهوری اسلامی رویایی بیش نخواهد بود. پیشنهاد کرد به جمهوری اسلامی، گفت وضعیت رو ببینید در خاورمیانه، صلح ابراهیم رو ببینید، وضعیت لبنان رو ببینید، وضعیت سوریه رو ببینید، تصمیم با شماست که چه خواهید کرد، اما تصمیم عاقلانه اتخاذ بکنید. یک پیشنهاد خیلی جالب هم برای ایرانی‌ها مطرح کرد. در واقع یکی از گزینه‌هایی که به گفته آقای والتز وقتی وارد سازمان ملل بشه روی میز هست، همون توافق یا همون ماده 123 یا 123 قانون انرژی اتمی آمریکا رو به ایرانی‌ها پیشنهاد کرد. گفت وضعیت امارات رو ببینید، با ما پیمان بستن به طور مشخص و به طور متداوم از ما هم در واقع اورانیوم غنی شده تهیه می‌کنن، هم بر اساس این توافقنامه اگر ایران اون رو با آمریکا امضا بکنه تجهیزات لازم برای ساخت در واقع نیروگاه هسته‌ای رو در اختیارشون قرار میدیم و این تنها گزینه‌ای هست که ایران خواهد داشت. میدونیم خود این بند که در قانون اساسی آمریکا تعیین شده خیلی فرصت‌های زیادی رو در کشور امارات متحده عربی قرار داد و خود اماراتی‌ها همون وقتی که در سال 2009 این پیمان رو با آمریکا امضا می‌کردن به صورت داوطلبانه صرف نظر کردن از هر گونه غنیسازی اورانیوم در خاک خودشون و این چیزی هست که آقای والتز امروز پیشنهاد کرد به عنوان تنها گزینه برای جمهوری اسلامی در طول سال‌های آینده که آقای والتز احتمالاً در سمت نماینده آمریکا در سازمان ملل حضور خواهد داشت. ممنونم از هر دوی شما، مرزی حسینی از کنگره و سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا. مهرزاد بروجردی رئیس دانشکده علوم انسانی، علوم و آموزش در دانشگاه علم و فناوری از میزوری با ما. آقای بروجردی، طرف ایرانی که تا این لحظه که داریم صحبت می‌کنیم به نظر خیلی روشن پای موضع ایستاده، حرف از تعلیق غنیسازی نمیزنه، برنامه موشکی هم همینطور. اگر با همین مسیر پیش بریم آیا فعال شدن مکانیزم ماشه اجتناب ناپذیره؟
عرض کنم که واقعا من فکر میکنم دستگاه سیاست خارجی ایران در یک وضعیت بلا تکلیفی عجیب و غریبی قرار گرفتن. ببینین سخنگوی وزارت خارجه دیروز میگه که این سازوکار اسنپ بک هیچ مبنای حقوقی و سیاسی نداره، در حالی که میدونیم چون این قطعنامه تصویب شده و به قول معروف مولای درزش نمیره بدون شک قابل اجرا هست. بعد این سوال مطرح میشه، خب حالا اگه شما فکر کنین که در این مورد هم اشتباه نکنین و این مسئله ایجاد بشه، بعدش میخواین چه کار بکنید؟ پاسخ احتمالی ایران میخواد چی باشه؟ میخواد این باشه که مثلا از قرارداد منع سلاح اتمی همون NPT بیاد بیرون. خب این به منزله چی خواهد بود؟ این به منزله این هست که شما به اسرائیل دلایل بیشتری خواهید داد برای حمله کردن به ایران و نقض حریم هوایی اون، چون میخوان نگران فعالیت‌های هسته‌ای شما باشن در اون زمانی که از NPT بیرون اومده باشین. من واقعا نمیفهمم استدلال‌های جمهوری اسلامی واقعا در این رابطه هیچ مبنای حقوقی نداره. تنها میشه به این بسنده کرد که شاید این موضع سفت و سخت رو گرفتن برای این است که سعی بکنن فشار بذارن روی طرف امریکایی برای مذاکره، چون اونها هم میدونن که بهترین راه حل بیرون آمدن از این مخمسه‌ای که فعلا درش گیر افتادن مذاکره مستقیم با امریکا هست و نه لزوما با امریکا، چون با اروپا. اگر با امریکا مذاکره کنن خب مسئله مکانیزم ماشه هم میتونه کاملا از کنار از مسئله بیرون بره و دستور کار نباشه. ما اینو شاهد هستیم که آقای پزشکیان میاد میگه که راه و حل و پنجره برای دیپلماسی کماکان باز هست، ولی این حرفا رو هم از آقای عراقچی یا از آقای بقایی میشنویم که به نظر من خیلی با همدیگه همخوانی چندانی نداره. آقای بروجردی، این که اینقدر هزینه رو جمهوری اسلامی داره به جان میخره، آیا به ما نشون نمیده که واقعا چقدر براشون رسیدن به سلاح هسته‌ای مهم هست؟ برای اینکه کشور تا آستانه فروپاشی نظام هم خیلی ها میگن پیش رفت، ولی میبینیم که جمهوری اسلامی همچنان پای موضع خودش ایستاده. این به ما آیا این رو نمیگه که برآورد کلی نظام این هستش که داشتن سلاح هسته‌ای دیر و زود داره، ولی واقعا برای بقای نظام نیازه؟ ببینید، من فکر می‌کنم این تفکر خب همواره وجود داشته، ولی بعد از این جنگ 12 روزه همونجوری که در مطبوعات ایران هم شاهد هستیم حدت و شدتش بسیار بیشتر شده. خیلی‌ها هستن که حالا صحبت از این می‌کنن که تنها راه ایران دستیابی به مسئله بمب مدل کره شمالی رو مطرح می‌کنن و گوشزد می‌کنن که مثلا برای کشورهای مثل لیبی که بمب رو کنار گذاشتن چه اتفاقی افتاده یا فعالیت‌های هسته‌ایشون رو کنار گذاشتن. ببینید، من فکر میکنم که هنوز هم اگر ما به اون تاکید بورزیم به گزارش های اون 16 سازمان اطلاعاتی که امریکا داره، اونها همه تا چند ماه پیش که زیر فشار سیاسی آقای ترامپ قرار نگرفته بودن، همه دلالت بر این میکرد که ایران تصمیم جدی برای ساختن بمب اتمی نداشته. و اگر فکر بکنیم این حرفایی که الان داره زده میشه شاید زیر فشار کاخ سفید هست و اون تحلیل و جنبندی که داشتن کماکان معتبر هست، فکر میکنم اونها هنوز این تصمیم رو نگرفتن. سوال این هست که واقعا در این شرایط فعلی، یعنی بعد از این جنگ که خیلی از مسائل عوض شد، خیلی از اون اهرم‌ها، کارت‌هایی که ایران فکر می‌کرد به عنوان آس برنده در دستش هست، حالا که در دستش نیست، بقای خودشون رو در چه چیزی فرموله می‌کنن؟ دستیابی به بمب اتمی کار آسانی نیست، کار پرهزینه و پرخطری هست، به این معنی که شما این امکان رو برای اسرائیل، امریکا و دیگران میتونین فراهم بکنین که تمام کارهای شما رو زیر ضربین داشته باشن و حالا توجیه حقوقی خیلی جدی هم داشته باشن، مثلا با بیرون رفتن از NPT که ما باید به ایران حمله بکنیم. بنابراین من مطمئن نیستم که بقای جمهوری اسلامی لزوما با این تعیین میشه که اونها به طرف بمب برن. شاید این مسئله
مسئله راه حل سیاسی که میتونه هنوز چشمانداز کمی برای این 6 هفته سرنوشت سازی که ما در پیش داریم رو، این روزنه امید رو هنوز باقی گذاشته باشه که بتونن به یک توافقی برسن، برای مثال با عقب انداختن مسئله غنیسازی برای یک مدت طولانی یا نامعلوم که این خطری که فعلا دارن احساس میکنن رو بتونن از سر بگذرن. آقای بروجردی، ممکنه مقامات جمهوری اسلامی نگاه بکنن و بگن که ممکنه کلوب کوچکی باشه، ولی بودند کشورهایی که برنامه مخفی هسته‌ای داشتن یا برنامه صلح‌آمیز هسته‌ای داشتن و اون رو تبدیل به برنامه نظامی هسته‌ای کردن. از آفریقای جنوبی بگیری تا هند و پاکستان، خود اسرائیل، آخرین شاید کره شمالی. اونها شاید این محاسبه رو بکنن که چطور اونها تونستند و ما نخواهیم تونست. آیا بخشش به خاطر این فاصله زمانیه که اون کشورها داشتن، مثلا این تغییر 10-20 ساله بین کشورهای دیگر غیر عضو NPT که تونستن سلاح هسته‌ای بگیرن، یا به خاطر موقعیت سیاسی که جمهوری اسلامی در منطقه داره؟ من فکر میکنم عامل مهمتر از اینایی که شما برشمردین واقعا مسئله تکنولوژیه. ببینین امروزه با پیشرفت‌هایی که در تکنولوژی شده، هر به اصطلاح فضای حتی کوچکی در ایران در دسترس به اصطلاح شبکه‌های اینترنتی امریکا، ماهواره‌های امریکا هستن که بتونن قشنگ بدونن چه فعل و انفعالاتی داره صورت میگیره. مخفی کاری، اون هم برای یک کاری به عظمت ساختن بمب اتمی کار آسانی نیست. شما با یک کشوری هم امروزه خب همون نکته اولی است که میگم دیگه، نه یعنی تأخیر داشتن، یعنی اگه 10-20 سال زودتر شروع می‌کردن شاید میتونستن مثل کره شمالی و پاکستان سلاح داشته باشن. دقیقاً از اون لحاظ بله. ببینید اون کشورها خیلی هاشون در این شرایطی که ایران امروز هست خودش رو پیدا نمی‌کرده. درستش مثلا شکست این شکلی نخورده بودن یک کشوری مثل هند یا مثلا پاکستان یا آفریقای جنوبی و دیگران. بنابراین میتونستن کارهای خودشون رو با لاپوشانی بخوان انجام بدن و این همه به اصطلاح مکانیزم‌های مانیتور کردن اونها هم وجود نداشت که امروزه وجود داره برای ایران. شما ببینین همین ضرباتی که به تأسیسات اتمی ایران زده شد با چه دقت عملی زده شد. در هفته پیش نیویورک تایمز مقاله‌ای رو چاپ کرده بود راجع به فردو که میگفتن که اونجا از اون هواکش‌هایی که خلاصه اینا گذاشته بودن برای اون تأسیسات، قشنگ بمب‌ها رو از طریق اون راه اون دودکش‌ها فرستادن که به بیشترین عمق بتونه برسه و اون ضربات رو در پایین به اصطلاح تأسیسات فردو انجام بده. خب اگر یک چنین به اصطلاح دریچه‌ای به این کوچیکی رو شما میتونین بهش رخنه بکنین با یک بمب‌های عظیمی مانند اونهایی که فرو ریخته شد روی ایران، شما میتونین حدس بزنین که چقدر تأسیسات دیگر میتونه در دسترس و به اصطلاح قابل بازرسی و نگاه باشه برای این سرویس‌های جاسوسی. ممنونم از شما. مرزاد بروجردی، رئیس دانشکده علوم انسانی، علوم و آموزش در دانشگاه علم و فناوری میزوری. ساعتی پیش شورای وزرای خارجه اتحادیه اروپا از اعمال تحریم علیه 8 فرد و یک نهاد ایرانی مسئول در ترورهایی در خاک اروپا خبر داد. وزیر خارجه فرانسه گفته این تحریم‌ها علیه افراد و نهادهای اعمال شدند که منافع اروپا را تهدید می‌کنند. بیانیه شورا گفته افراد تحریم شده به نقش آفرینی مستقیم در طراحی و اجرای ترور و ناپدیدسازی منتقدان جمهوری اسلامی در کشورهای اروپایی هستند. محمد رضا انصاری، فرمانده یگان 840 نیروی قدس سپاه که به صدور دستور ترور خبرنگاران شبکه ایران اینترنشنال متهم هست، هم از جمله افراد تحریم شده است. علاوه بر او در فهرست تحریم‌ها شبکه زیندشتی، یک گروه جنایتکار مرتبط با وزارت اطلاعات جمهوری اسلامی هم دیده میشه. خبرنگارمون اردوان روزبه از واشنگتن با ماست با جزئیات بیشتر در مورد این تحریم‌ها. اردوان. ژان نوئل بارو وزیر خارجه فرانسه تاکید میکنه که این پروژه در واقع چیزی است که ایده اون بوده و به اتحادیه اروپا پیشنهاد شده. این درست در شرایطی است که فرانسه در چند روز گذشته بارها تنش‌های مختلفی رو در سطوح مختلف با جمهوری اسلامی داشته و جمهوری اسلامی حتی با لحن تهدیدآمیز با فرانسوی‌ها هم صحبت کرده. این در شرایطی هستش که حالا کم کم بحث مکانیزم ماشه پیش آمده و اینکه ما میدونیم فرانسه الان گروگانی رو هم حتی
حداقل این دوچرخه سوار که اخیراً رسما اعلام شده در تهران داره، 2 گروگان قبلی هم داشته و این تنش‌ها ناشی از این سیاست ناامن کننده جمهوری اسلامی هستش که 9 مجموعه شرکت و فرد رو فرانسه داره تحریم میکنه. البته اشاره باید بکنم این ایده وزیر خارجه فرانسه در واقع ایده خیلی نوعی نیست، به دلیل اینکه سال گذشته مجموعه خزانه‌داری ایالات متحده آمریکا همه این افراد رو در لیست تحریم‌های خودش قرار داد جز محمد رضا انصاری، کسی که فرمانده یگان 840 سپاه قدس معرفی شده. این فرد در کارنامه خودش میدونید که عملیاتی رو پیش از این داشته در ارتباط با 2 تاجر یهودی در کلمبیا که این ترور موفقی نبوده و همچنین طراحی ترور علیه 2 خبرنگار ایران اینترنشنال تو فرداد فرزاد که در تلاش بودن برای اینکه این افراد از ایران اینترنشنال به قتل رسونن. اما افراد دیگری که در این شبکه حاضر هستند در واقع مجموعه های شبکه زیندشتی یا به قولی میشه گفت زیندشتی نتورک هستن، افرادی که به طور سیستماتیک در جنایت‌ها، قتل‌ها و مأموریت‌هایی که هدفشون ساکت کردن مخالفین نظام جمهوری اسلامی در خارج از کشور و فعالان سیاسی هستن عمل میکنن. این سیاست جمهوری اسلامی که از افراد شرور به عنوان عامل استفاده میکنه امر تازه‌ای نیست و پیش از این هم مأمور کردن و اجیر کردن افراد بخشی از سیاست جمهوری اسلامی بوده. در لیست تحریمی که ما دوباره میبینیم علاوه بر انصاری که فرمانده 840 قدس رو داره و عملیاتی که علیه ایران اینترنشنال برنامه‌ریزی شده بود که افرادی مثل خود ناجی ابراهیم زیندشتی شریفی زیندشتی دیده میشه، رئیس این شبکه ازش. این فرد سابقه فعالیت در زمینه آدم ربایی و حمله مخالفان ایرانی در اروپا، ترکیه و مشارکت مستقیم با وزارت اطلاعات در این عملیات ها رو داره. همچنین پرونده بازی در ارتباط مواد مخدر داره و عملیات تروریستی در حال متواری هستش. اما فرد دیگر عبدالوهاب کوچاک هستش. این فرد نقش عامل مستقیم در به قتل رسوندن مسعود مولوی در ترکیه داره. همچنین پرونده این فرد در کنار افراد دیگری مثل علی اسفنجانی مأمور وزارت اطلاعات جمهوری اسلامی که در عملیات به طور مستقیم همکاری داشته برای به قتل رسوندن مسعود مولوی. اما علی کوچاک برادر این فرد هم در این لیست تحریم قرار داره، کسی هستش که عامل ترور سعید کریمیان رئیس مجموعه تلویزیونی جم تیوی بوده. همچنین افراد دیگر که در این لیست هستن به نوعی وظیفه‌شون تدارک، آماده سازی و در واقع مهیا کردن وضعیت برای به قتل رسوندن، ترور، حمله و افراد و مخالفین جمهوری اسلامی هستند. نکته خیلی مهم این است که این درست در شرایطی داره انجام میشه که فرانسه و بسیاری کشورهای اتحادیه اروپا نگران هستند که ممکنه جمهوری اسلامی بخواد با توجه به تهدیدهایی که وجود داره سطح حملات خودش رو و سطح حملات تروریستیش رو افزایش بده. این افراد و این گروه و این شرکت‌ها حق ورود به خاک اتحادیه اروپا ندارن، منابع مالیشون از بین خواهد رفت، مسدود خواهد شد و در اختیار پلیس بین‌الملل قرار میگیرن که در هر جایی که بهشون بر بخوره در واقع برای دستگیری اونها اقدام بکنن. ممنونم از تو همکارم اردوان روزبه در واشنگتن. در این روزها گزارش‌هایی از آتش‌سوزی‌های مشکوک و گاهی گسترده در دست کم 3 شهر تهران، تبریز و مشهد منتشر شده. وقوع این آتش‌سوزی‌ها همزمان با انفجارهایی که مقامات جمهوری اسلامی دلیلشون رو نشت یا ترکیدن لوله گاز اعلام می‌کنند، تردید شهروندان رو در پی داشته. علاوه بر آتش‌سوزی در یک مجتمع مسکونی در تهران، یک ساختمان تجاری در تبریز و همینطور آتش‌سوزی در مجتمع تجاری قائم در مشهد، خبرهایی هم از انفجار آتش‌سوزی در گرمدره کرج و قم هم منتشر شده. رسانه‌های وابسته به سپاه این حوادث رو بی ارتباط با مسائل امنیتی می‌دونن. جابر رجبی تحلیلگر سیاسی به ما پیوسته. آقای رجبی، حالا این شانس درست بودن رو اگه بهش بدیم واقعا چقدر ممکن هست؟ چون حالا 12 روز از جنگ ایران و اسرائیل گذشته، بالاخره کشوری پهناور احتمال اتفاق افتادن حوادثی مثل ترکیدن گاز هم هست. آیا واقعا میشه تصور کرد که اینها تصادفی بودن یا نه نشانه‌هایی وجود داره که ما رو میتونه متقاعد بکنه که این احتمالاً برنامه‌ریزی شده بوده؟ درود بیکران.
آره، اولا که تا وقتی که توی ایران ناصداقتی وجود داره ما به هیچ روایتی نمیتونیم اعتماد بکنیم، چون افراد مستقل نمیتونن اونجا برن راستی آزمایی کنن. حتی برای اینجور موضوعات ما هیچ وقت ندیدیم یک کمیته حقیقتیاب شکل بگیره. در مورد بندر عباسش این بود، انفجارهای کوچک هم همینه. پس واقعا ما اطلاعات پنهانی نداریم که ببینیم چیه، چون اونها که نمیشه به حرفاشون اعتماد کرد. و شما هم درست میگید، بالاخره ایران یک کشور بسیار پهناوره با 80 چند میلیون جمعیت و این اتفاقات میفته. اما این رو هم میشه گفت که در بعضی از این صحنه ها، بعضی از این انفجارها خیلی نیاز نداره که شما متخصص خیلی زیاد چاشنی های انفجاری باشید. خیلی مشخصه از بعضی از نوع حملات، یعنی اینی که شما نگاه میکنید مثلا نوع ضربه‌ای که به خونه محمد سعید ایزدی شده اون طبقه چه شکلی خورده، بعد همون پردیسان قم رو نگاه میکنید، عدم خیلی چیزها رو، بعضی هاش قطعا همون آتش سوزی معمولی بوده اما نشانه های بعضیش قطعا مشخصه که اونجا اتفاقی افتاده. اما اینی که جمهوری اسلامی نمیاد و اعتراف نمیکنه، این از همون موقع مشخص بود که اسرائیل از وقتی که هوا رو به دست داره و اون قطعا میداند که تسلط کامل به هوای ایران داره، میره به سمتی که مدل لبنان رو اجرا بکنه. مدل لبنان چه شکلیه؟ روزی چند بار ما شاهد حملات هستیم در لبنان و اون طرف به خاطر شرایطش نمیتونه پاسخ بده. اما در این سمت توی مدلی که جمهوری اسلامی داره، جمهوری اسلامی در یک فضای تردید وجود داره. فضای تردید براش بسیار هزینه آور خواهد بود. یعنی توی این فضا نه واقعا تصمیم میگیره که یک جنگ واقعی رقم بزنه، بخواد بجنگه و نه تسلیم میشه. اون میخواهد از این فرصت استفاده بکنه، تجدید قوا بکنه. اسرائیل هم حتما میخواهد بذاره که اون نتونه تجدید قوا کنه. هنوز جمهوری اسلامی واقعا ما ندیدیم که بتونه سرشبکه‌های اصلی اون نیروهای عملیاتی اسرائیل رو از بین ببره. به یادمون نره آقای فرداد، خیلی نگذشته از اینی که تقریبا در همه استانهای ایران جز 4-5 تا در اکثر شهرهای مهم ایران گروه‌های عملیاتی روی زمین درون بلند می‌کردن، روی زمین عملیات می‌کردن. خب این تیم‌های عملیاتی حالا غیر از اینی که بعضی از افغانستانی‌ها رو نشون دادن بازداشت نشدن. اطلاعات نظامی که دست اسرائیل هست هنوز اونها نتونستن نشتی رو جمهوری اسلامی بگیره. حداقل ما نشدیم بگه افراد مهمی رو گرفته. پس اینها نشون میده که اون جنگی که اسرائیل داره احتمالاً داره همون رو ادامه میده. آقای رجبی، عجیب نیست آخه اینطور که شما میگید و واقعا هم خب رو زمین هم میشد دید، به نظر میرسه که دست جمهوری اسلامی خیلی خالی بوده در این جنگ 12 روزه و نفوذ اطلاعاتی اسرائیل بسیار گسترده، در حدی که خودشون هم حداقل این نفوذ اطلاعاتی رو تایید و روش تاکید هم میکنن. حالا پاسخشون اینه که ما هم خب مثلا موشک پرانی کردیم. وقتی میدونن اینقدر دستشون خالی بوده، چطور هست به نظرتون که همچنان اینقدر تمام قد روی موضعشون ایستادن؟ و به قول شما تنها واکنشی که میبینیم اخراج شهروندان افغان هست و مثلا همین حملاتی که به ایران اینترنشنال میکنن. اقدام عملی دیگری که بتونه فضای امنیتی رو براشون تغییر بده قابل مشاهده دست کم تا این لحظه نیست. آره دیگه، البته من اینو قبول ندارم که امکانات نه دستشون خالیه. نه، در یک جاهایی واقعا دستشون پر هست. اون شجاعت و تحمل پاسخ رو ندارن. ببینید جمهوری اسلامی هنوزم امکان این رو داره که فضا رو بزنه به هم، اما وقتی شما حمله میکنید باید توان پذیرش پاسخ هم داشته باشید. جمهوری اسلامی نگران اون پاسخ بزرگه. اما الان جمهوری اسلامی متوجهم آقای رجبی، منظورم آفندی نبود، منظورم پدافندی بود. این که بخوام مثلا سیستم های امنیتیشون رو الان یک شبه اصلاح بکنن، آیا همچین امکاناتی رو در داخل جمهوری اسلامی میبینید؟ امکانات نیست، بس خواستنه. آیا میخوان؟ من بعید میدونم، چون هنوز دارن دستاوردسازی میکنن. شما وقتی میبینید که میان مثلا مثال افغانستانی ها رو زدید، خیلی از کسانی که حرف میزنن فشار میارن. خب اینا میدونن که اینها که دسترسی اطلاعاتی ندارن، که حتی شما میدیدید کسانی رو که گرفته بودن میگفتن اینا کسایی بودن که بعدش فیلم برداری کردن. جمهوری اسلامی قبل اینی که باید بخواد اینی که امکاناتش داشته باشه بخواد، نمیخواد هنوز
هنوز. چرا؟ چون شخص خود خامنه‌ای نمیخواد اعتراف بکنه که اشتباه بوده، اولویت‌ها اشتباه بوده، مسیر اطلاعاتی اشتباه بوده، افراد اشتباه بودن، یک زنجیره اشتباهات بوده رسیده به اینجا. چون نمیخواد اعتراف بکنه میره سراغ دستاوردسازی و به دلیل اینکه بالاخره ببینید این افراد، حالا شما مثلا کاظمی رفته شخص دیگه اومده، طائب رفت یکی دیگه اومد، ساختار متوهمه، ساختاریه که اولویت‌هاش فرق میکنه و این همین موازیکاری‌ها، جنگ قدرت، فسادهای سیستماتیک، همه اینا رو که بذاریم کنار، من مشکل اصلی که الان در جمهوری اسلامی میبینم همون توهم است، همون اینه که نمیخوان واقعا برن به این سمت. امکانات میشه به دست آورد در وقتی که اولویت ها رو تغییر بدن. تا اینجا چیزی که ما داریم میبینیم همین حمله های و اون به قول نوشته بود که جاسوس های موساد در بین جاسوس های موساد دنبال جاسوس های موساد میگردن، یعنی فقط فریاد آیدوست توسط کسانی که شاید خودشون هم جزو همین بازی بودن. ممنونم از شما جابر رجبی، تحلیلگر سیاسی. در حالی که خاورمیانه در التهابه، جنگ 12 روزه میان ایران و اسرائیل سطح تنش‌ها رو به شکل بی‌سابقه افزایش داده و بر آرایش بازیگران منطقه سایه انداخته. همزمان خبر خلع سلاح حزب کارگران کردستان در ترکیه هم زنگ تغییری بزرگ در معادلات سیاسی و امنیت کردها به صدا درآورده. این تحولات نه تنها بر وضعیت احزاب کرد در ایران اثر گذاشته، بلکه پرسش‌های تازه‌ای رو درباره نقش، جایگاه و آینده فعالیت‌های مسلحانه و سیاسی در مناطق کردنشین ایران مطرح می‌کنه. خالد عزیزی، سخنگوی حزب دموکرات کردستان ایران، از استودیوی ما در واشنگتن با ما همراه شده. آقای عزیزی، این جنگ 12 روزه چقدر رو معادلات شما تاثیر گذاشته؟ بسیار زیادی گذاشته، چون معادلات حزب دموکرات کردستان ایران و مسئله کرد در کردستان ایران تابع است از چگونگی اوضاع آینده سیاسی ایران. تا اونجایی که به مردم کردستان و مردم در کلی خودش مربوط هست، بالاخره سوالهای بسیاری در منطقه درست شده، در داخل ایران، در منطقه، که این جنگ در ادامه خودش به کجا منتهی میشه و در این راستا هم نگرانی هایی وجود داره، هم انتظاراتی وجود داره و از این بابت حزب دموکرات کردستان ایران و مردم کرد در کردستان ایران بی تفاوت نبودن و سعی ما بر این هست که بالاخره در این راستا که این جنگ بین جمهوری اسلامی و اسرائیل بوده و جمهوری اسلامی عامل و اسباب این جنگ بوده، بالاخره ما در فکر این هستیم که آینده دموکراتیک ایران چطور خواهد بود و به عنوان یک حزب کردی و یک حزب اپوزیسیون در چارچوب اپوزیسیون ایران علیه نظام جمهوری اسلامی چه برنامه‌هایی داشته باشیم. پس بنابراین میشه گفت انتظارات زیاد هست، سوالات زیاد هست و شاید وظایف بسیار جدی‌تری از گذشته پیش‌روی ما باشه. خیلی از تحلیلگران نگران بودند و هنوز هم هستند که این جنگ 12 روزه و تغییر شرایط امنیتی و سیاسی در داخل ایران میتونه هزینه سنگینی برای فعالان کرد و احزاب کرد در داخل ایران داشته باشه. چقدر این شواهدی براش وجود داره در داخل ایران الان و چقدر شما رو نگران کرده یاد میکنه؟ در گذشته این شواهد کاملا وجود داشته به علت اینکه جمهوری اسلامی بعد از عدم موفقیت مذاکرات هیئت نمایندگی کردستان با نمایندگان جمهوری اسلامی، اونا به کردستان حمله کردن، ما مجبور شدیم از خودمون دفاع بکنیم. بعد از اون هم در ادامه این مبارزات بالاخره رهبر ما دکتر قاسملو 13 ماه جولای 36 سال قبل، موقعی که در حال مذاکره با تروریست‌های جمهوری اسلامی بود، در وین ترور شد. بعد در داخل کردستان هم کردستان رو امنیتی کردن، تبدیل به زون امنیتی کردن، اعدام و شکنجه و بعد حمله موشکی به رهبری حزب دموکرات و کمپ‌های کردهای ایران در داخل کردستان عراق زیاد بوده. یعنی همیشه جمهوری اسلامی سعی کرده که از مردم کردستان، چون در مبارزات خودشون علیه نظام جمهوری اسلامی جدی بودن، انتقام بگیرن. ما دوباره پیش بینی می‌کنیم که این فشارها تو کردستان زیاد باشه. در حال حاضر تعداد زیادی از فعالین کردستان در داخل کردستان ایران دستگیر شدن و همیشه جمهوری اسلامی سعی میکنه اونا را منتسب به اینجا و اونجا بکنه، براشون پرونده‌های بسیار امنیتی شدید درست بکنه و بخششون منتظر حکم اعدام هستند. آقای عزیزی، شاهد تحولات زیادی در منطقه هستیم، به خصوص برای کردها. در ابتدا همین مقدمه اشاره کردم به خلع سلاح PKK در
ترکیه، در ایران، در عراق، در سوریه، در ترکیه می‌بینیم که خیلی تحولات داره همزمان صورت می‌گیره. آیا فکر می‌کنید که احزاب اپوزیسیون کرد در حال از دست دادن فضای مانور هستند یا وارد یک پارادایم جدید شدن؟ ببینید آی فرهزاد، این فضای مانور رو نبایستی فقط در بعد نظامی خلاصه اش کرد. جنبش کردستان تا اونجایی که به کردستان ایران مربوط است، یه جنبش مدنی، یه جنبش سیاسی، یه جنبش فکری، یه جنبش ملی در راستای استقرار دموکراسی در ایران و حق و حقوق ملی کردام در چارچوب ایران دموکراتیک است. در جریان جنبش ژینا مهسا امینی، موقعی که در کردستان این جنبش، این خیزش شروع شد، بالاخره کار ما و ابتکار ما و نیرویی که ما اونجا صرف کردیم واسه اینکه این جنبش بتونه در رابطه با بقیه ایران فعال باشه، اقدامات نظامی و مسلحانه نبود. یعنی مبارزه مسلحانه به ما تحمیل شده و ما همیشه سعیمون بر این بوده که مردم در داخل کردستان ایران پیشاپیش با مبارزات مدنی، سیاسی و فرهنگی خودشون بتونن این جنبش رو ادامه بدن. ولی اگه قرار باشه این جنبش رو فقط در بعد نظامی تعریف بکنیم، طبیعتاً اون موقع جمهوری اسلامی در موقعیت قرار میگیره که این جنبش رو محدود بکنه، معطوف به این حزب و اون حزب بکنه، در حالی که جنبش کردستان ایران یه جنبش ملی دموکراتیک مدنی سیاسی در راستای حق و حقوق خودشون هست. ولی با وجود این خلع سلاح PKK یا اینکه اسلحه‌هاشون رو زمین گذاشتن، میتونه در منطقه تاثیر داشته باشه، چون فضای ایران هم با فضای ترکیه کاملا فرق میکنه. تو ترکیه حداقل زمینه بعضی از گفتگو و مذاکره و تا اندازه قبولی بعضی از حق و حقوق کردها وجود داره، ولی متاسفانه در نظام جمهوری اسلامی حداقل این زمینه هم وجود نداره که ما بتونیم این سناریو در رابطه با ایران هم پیش رو قرار بدیم. این سوالی که میپرسم متوجه حزب شما نیست، به طور کلی دارم میپرسم در مورد جنبش‌های کرد در منطقه، همین خلع سلاح و اتفاقات دیگری که در منطقه افتاده، فشارهایی که وجود داره و حتی کشورهای منطقه ترکیه و ایران و عراق علیرغم اختلافاتی که دارن سر موضوع کردها به نظر میرسه در بعضی موارد اتفاق نظر دارند. آیا فکر میکنید اون بخشی از جنبش‌هایی که به دنبال جدایی و تجزیه و اینها بودن رو به شکل کامل الان تضعیف کرده؟ چون برآوردی که الان خیلی ها دارن اینه که تقریبا تمام احزاب کرد در ترکیه، در عراق، در ایران پذیرفتن که هر فعالیت سیاسی هم که بخوان بکنن، هر مانور سیاسی هم که بخوان انجام بدن، در داخل قلمروهای سیاسی فعلی خواهد بود. ببینید، بخشای کردستان در ترکیه، سوریه، عراق با ایران کاملا فرق دارند و بعد جنبش کردستان حداقل دوباره تا اونجایی که به کردستان ایران مربوط میشه، من اینو به عنوان یه فرصت برای آینده سیاسی ایران و استقرار دموکراسی بهش نگاه میکنم. کردها تهدید نیستند، در منطقه هم تهدید نیستند، ولی دوباره تأکید میکنم متاسفانه در ایران همچون زمینه‌ای وجود نداره و جنبش مسلحانه کردستان حتی در بخشای دیگر کردستان هم بهشون تحمیل شده. در عراق ما میبینیم که بالاخره فدرالیسم به شکلی خودشون توافق کردن، تا اندازه به حق و حقوق کردها اشاره شده. در سوریه هم میبینیم که یه زمینه‌ای درست شده که کردها بتونن در پروسه سیاسی چگونگی بازسازی مجدد سوریه سهیم باشن و در ترکیه هم من فکر میکنم بالاخره حالا جامعه ترکی، کردها و ترکا، پارلمان این کشور، احزاب سیاسی غیر کرد به این واقعیت رسیدن که باعث مسئله کردی حلی داشته باشه. حالا چطور ما میتونیم اینو تعمیم بدیم به ایران، به جامعه ایران، به صحنه سیاسی در ایران؟ دوباره میگم متاسفانه جمهوری اسلامی این استعداد رو از خودش نشون نداده. پیغام صلح آمیز کردها را همیشه با حمله نظامی و مذاکرات صلح آمیز کردها را همیشه با ترور جواب داده. ولی من فکر میکنم در میان اپوزیسیون جمهوری اسلامی، در میان مردم ایران، برداشت مردم ایران، بقیه کردستان از مسئله کرد بسیار تغییر کرده. در جریان جنبش ژینا مهسا امینی ما هم نوعی و همدردی بین مردم ایران با کردستان میدیدیم و در آینده ایران من خوشبین هستم. یعنی با این حل بایستی از در میان مردم شروع بشه و الا این استعداد رو در جمهوری اسلامی نمیبینم. امیدوارم که مخالفین جمهوری اسلامی از کرد و غیر ترک تجاربی که در عراق، در سوریه، در ترکیه وجود داره در رابطه با حل مسئله کرد مورد توجه قرار بدن، چون ما به عنوان حزب
دموکرات کردستان دوباره تاکید میکنیم. معتقد به حل مسئله کرد در چارچوب ایران هستیم و جنبش کردستان ایران و حزب دموکرات و بقیه احزاب نه تنها تجزیه طلب نیستند، بلکه میتونن منشأ و سرچشمه چگونگی استقرار دموکراسی و وحدت همه نیروها در چارچوب ایرانی باشیم که دموکراسی درش استقرار پیدا میکنه. ممنونم از شما. خالد عزیزی، سخنگوی حزب دموکرات کردستان ایران، از استودیوی ما در واشنگتن. رئیس جمهوری آمریکا ساعتی پیش درباره جنگ روسیه و اوکراین گفته طرف هیچ کس نیست و تنها خواهان متوقف شدن کشتاره. دونالد ترامپ در این حال گفته زلنسکی نباید مسکو رو هدف قرار بده. پیشتر هم با فاینانشال تایمز گزارش داده بود دونالد ترامپ در تماس تلفنی با ولادیمیر زلنسکی از او پرسیده که آیا کیف میتونه برای وادار کردن روسیه به مذاکره مسکو رو هدف حمله قرار بده یا نه. آرش علی خبرنگارمون از کاخ سفید با ماست. آرش، چه تصویر جدیدی این گفته‌های جدید آقای ترامپ در گفتگو با BBC و حرف‌های دیگری که از کاخ سفید داریم میشنویم به ما میگه در مورد رویکرد فعلی آمریکا در مقابل روسیه؟ ببین، ابتدا از این داستانی که شما گفتی در مورد حملاتی که حالا بعضی از مطبوعات میگویند آقای ترامپ تحریک کرده است زلنسکی که حمله کند به مسکو و سنت پیترزبورگ صحبت کنیم. فاینانشال تایمز ابتدا گزارش داد در مورد اینکه 10 روز پیش یا 11 روز پیش دو رهبر با هم دیگر تلفنی صحبت می‌کردن. در طی مکالمه‌شون آقای ترامپ جویا شده است از آقای زلنسکی در مورد حملات به مسکو و سنت پیترزبورگ و گفته است آیا قابلیت این رو دارد اوکراین. و خب میدونیم که الان این کمک هایی که در طول چند روز گذشته آمریکایی ها تصویب کردن، دولت ترامپ میگوید برای اوکراین میفرستد، چند هفته ای بوده است که داشتن روش کار میکردن. بنابراین با شناختی که بنده از آقای ترامپ دارم میدونم که در مکالماتش با تمام رهبراش، با تمام مشاوراش، با تمام کسایی که در کاخ سفید هست، ایشون کویز میکنه همه رو، از همه در مورد همه چیز میپرسه، میخواد بفهمه که عمق در واقع درک هر کدوم از اون افراد در یک مسئله چقدر با خودش متفاوت هست. و به نظر میاد آقای زلنسکی اونجا پاسخ داده است با آقای ترامپ که اگر ما سلاح‌های درست رو داشته باشیم، سلاح‌هایی که سلاح‌های آفندی درست هستن و یک سری از اون محدودیت‌ها هم که پنتاگون گذاشته است روی این سلاح‌ها، مثل موشک‌های اتکم که موشک‌های میان برد هستن، اونا برداشته بشه، آقای زلنسکی گفته است میتواند. بعد از اینکه گزارش فاینانشال تایمز منتشر شد، ما دیدیم رئیس جمهوری آمریکا آمد و یه پستی هم گذاشت با در تروت سوشال، بعدم با BBC صحبت کرد، گفت در واقع نگفته است به زلنسکی به مسکو حمله بکنن و به نوعی یک جوری موضوع رو تحلیل کرد، اما خیلی تفاوتی نمی کند. واقعیت این است که فرداد الان با این بسته بزرگ نظامی که دولت ترامپ آماده کرده است که بفروشد به اروپایی‌ها بفروشند به اوکراین، اولا دیگه مسئولیت بسیار زیادی دولت آمریکا نخواهد داشت در مورد اتفاقاتی که با این سلاح‌ها خواهد افتاد. قبلا روس‌ها میگفتن آمریکایی‌ها تأمین میکنن اوکراین رو به طور غیر مستقیم در این جنگیر درگیر هستن، ولی الان دیگه اینطور هم نیست. از لحاظ قانونی دیگه آمریکایی‌ها خیلی اونجوری مثل دوره قبلی این مکانیسم جدید براشون سخت نیست، میتونن خیلی از محدودیت‌ها رو بردارن. بخش دوم برمیگردد به واکنشی که ما در اروپا دیدیم. خانم جورجیا ملونی نخست وزیر ایتالیا گفته است از این مکانیسم استقبال میکنن، آلمان‌ها گفتن از این مکانیسم استقبال میکنن، دیروز مارک روته دبیر کل ناتو اینجا بود در کاخ سفید استقبال کرد، بعدش هم رفت دوره افتاد در شبکه‌هایی که بیشتر تا شبکه‌های مورد علاقه آقای ترامپ هستن مثل فاکس نیوز. آقای روته مصاحبه کرد، به شدت دفاع کرد از این مکانیسم جدید، گفت تعرفه‌هایی که دولت ترامپ بر متحدین تجاری آقای پوتین گذاشته است باعث می شود برزیل، چین و هند 49 روز وقت دارن تصمیم بگیرن آیا میخواهند 100% تعرفه بیشتر بدهند برای اینکه وارد بازار آمریکا بشوند یا به پوتین فشار خواهند آورد برای اینکه بیاید سر میز مذاکره. در این حال رویترز میگوید ولادیمیر پوتین بی توجه و بی تفاوت به تهدیدهای آقای ترامپ در حال حملات شدید به اوکراین هست و شاید مقدار زیادی از اون در واقع اون خط مقدم جبهه جابجا بشود در طول چند روز آینده. آمریکایی‌ها میگویند خیلی نگران این داستان نیستند، میگویند پهپادهایی که اوکراین تولید میکند سال آینده به 4 میلیون پهپاد خواهد رسید و این باعث خواهد شد خود اوکراینی‌ها بتوانند از لحاظ توان تهاجمی و دفاعی روی پای خودشون بایستند.
ممنونم از سارش علی، خبرنگارمون از کاخ سفید. ممنونم از همراهی شما با این برنامه 24. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب ایران اینترنشنال هم ببینید. یک خبر بعد هم دارم، برنامه کامبیز حسینی امشب پخش نخواهد شد و بخش دوم 24 به جای اون تا لحظات دیگر خواهد بود.